مسئله 5-10 توی این سوال میگه سطح مقطع نشون داده شده رو مرکز سطحش رو پیدا کنید. خب برای اینکه مرکز سطح داده شده رو پیدا بکنیم میایم و یک المان اول میگیریم. المان رو من به این صورت میگیرم. این المان عرضش هست dx و ارتفاعش هست y. خب اول بریم مساحت سطح داده شده رو پیدا بکنیم. آیا مساحت میشه انتگرال x دی آ، انتگرال دی آ. خب دی آ رو مشخص بکنیم. دی آ مقدارش میشه 1 به اضافه x 3/8 یعنی در اصل y ضرب در یا طول ضرب در عرض ضرب در دی x. پس من میتونم آ رو به این صورت بنویسم انتگرال 1 به اضافه x 3/8 دی x هم از 1 تا 2 تغییر میکنه. خب انتگرال رو حساب بکنیم. میشه مقدارش x به اضافه با x4 32 که بایستی از 1 تا 2 انتگرالش گرفته بشه. بازه ها رو بهش دادیم. پس آ میشود 2 رو جایگذاری بکنیم. 2 به اضافه 2 به توان 4 میشه 16 32 منهای 1 رو جایگذاری بکنیم. 1 منهای 1 32. خب اگر این مقدار رو حساب بکنیم مقدارش میشه تقریبا 1/469. این مقدار آ ما هست. خب حالا بریم سراغ محاسبه مرکز سطح. مرکز سطح چی میشه؟ مرکز سطح میشه x بار هست انتگرال x3 دی آ تقسیم بر آ. خب برای المانی که گرفتیم x3 میشود x در اصل و ضرب در انتگرال x ضرب در دی آ. دی آ رو هم داریم اینجا ضرب در 1 به اضافه x 3/8 دی x از 1 تا 2 تقسیم بر آ رو مقدارش رو قبلا حساب کردیم. خب جایگذاری ضرب بکنم این x رو توی این پرانتز میشه انتگرال x به اضافه با x4/8 دی x از 1 تا 2 تقسیم بر آ. خب انتگرال رو بگیریم میشه x2 دوم به اضافه x5 تقسیم بر 40 از 1 تا 2 تقسیم بر آ. خب 2 رو جایگذاری بکنیم توی عبارت میشود 2 به توان 2 میشه 4 تقسیم بر 2 میشه 2 به اضافه با 2 رو توی این عبارت جایگذاری بکنیم 2 4 16 32 به اضافه 32 تقسیم بر 40 به اضافه 32 40. حالا 1 رو جایگذاری بکنیم منهای 1 دوم منهای 1 40 تقسیم بر آ رو هم داریم مقدارش رو 1/469. خب این مقدار رو اگه حساب بکنیم x بار میشه 1/549. این مقدار x بار. حالا برای y بار هم به همین ترتیب عمل بکنیم. y بار میشه انتگرال y3 دی آ تقسیم بر آ. خب برای المان y یا مرکز سطحش وسطش هست پس میشه y دوم انتگرال y دوم ضرب در دی آ. آمون رو میذاریم y ضرب در دی x y دی x از 1 تا 2 منتهاش تقسیم بر آ. منتهاش مقدار y رو قبلا حساب کردیم که مقدار y رو توی صورت سوال به ما داده که مقدار y چی هست. پس میتونیم مقدار y رو از صورت سوال جایگذاری بکنیم. پس مساوی میشه با 1 تا 2 1 دوم y2 به جای y میذارم 1 به اضافه x3/8 به توان 2 تقسیم بر آ. خیلی خوب 1 دوم رو میتونم از انتگرال بیارم بیرون و پرانتز رو به توان برسونیم. پس میشود مساوی با 2a توی مخرج صورت انتگرال 1 تا 2. خب به توان برسونیم میشه 1 به اضافه با x6 64 به اضافه با x3 4 دی x. اینجا هم دی x داریم.
خب حالا میتونیم ازش انتگرال بگیریم. میشود x به اضافه با x7 تقسیم بر 7 ضرب در 64 به اضافه با x4 تقسیم بر 16 از 1 تا 2 بایستی حساب بشه، تقسیم بر 2a رو هم داریم. خب آیتم های محدوده ها رو جایگذاری میکنیم، 2 رو جایگذاری میکنیم، پس مساوی میشه با 2 به اضافه 2 به توان 7 تقسیم بر 7 ضرب در 64 7 ضرب در 64 به اضافه 2 به توان 4 تقسیم بر 16 منهای، حالا 1 رو جایگذاری بکنیم، 1 منهای 1 تقسیم بر 7 ضرب در 64 منهای 1 تقسیم بر 16 تقسیم بر 2a. 2 ضرب در a رو هم مقدارش رو داشتیم، مقدار a رو داشتیم 1 ممیز 469، 2 ضرب در 1 ممیز 469. خب میتونیم این مقدار رو حساب کنیم. این مقدار اگر حساب بکنیم مشخص میشه که مقدار وای بار میشه ممیز 76 برای مرکز سطح این سطح داده شده.